سلام بچه ها، چطورین؟ امیدوارم که ویدیوی قبلی رو دیده باشین، چون این ویدیو در ادامه ویدیوی قبلی هست که درست رسیدیم به زمانی که روز سفارت ما رسید و ما راهی سفارت آمریکا شدیم برای مصاحبه و گرفتن ویزا. اما خواستم اینجا تو پرانتز چند تا نکته رو بهتون بگم. یکیش این هستش که خب قبل از این که ما بخوایم مثلا وقت سفارت بگیریم و کارامون رو انجام بدیم، یک عالمه تحقیق کردیم و توی اون تحقیقامون چیزی که همه متفق القول به ما میگفتن این بودش که شما حتما باید برای گرفتن ویزای امریکا توریستی، ویزای شنگن یا سفرهای اروپایی داشته باشین در 5 سال اخیر. خب ما هم که ویزای شنگن در 5 سال اخیر نداشتیم و هیچ جا نرفته بودیم جز تایلند عزیز. مطلب دوم در مورد این هستش که همه میگن که آقا آفیسرهای سفارت امریکا مدرک محور نیستن و میخوام به شما این رو بگم که بله، واقعا مدرک محور نیستن، ولی شما مدارکتون رو همراه خودتون ببرید. این دلیلی نمیشه که شما همراهتون نباشه. درسته که مدرک محور نیستن ولی با خودتون داشته باشین، چون اونجا ممکنه که ازتون یه چیزی رو بخوان، چه بسا که از ما خواستن. چیزی که از ما خواستن و این جزء مدارکی هستش که خیلی برای آفیسر سفارت آمریکا مهمه، اونم کارت پایان خدمت آقایون هستش. حتما شنیدید که کسایی که لاتاری هم برنده میشن، اگر سربازیشون رو در یک سری ارگانهای خاصی گذرونده باشن، اونها بهشون ویزا تعلق نمیگیره، چون حساسیت دارن روی اون ارگانهای اسمشو نبر. به خاطر همین این کارت پایان خدمت که کجا خدمت کردین که توشم میزنه، این خیلی مهمه و این جزء مدرکی بود، تنها مدرکی بود که اون آفیسر روز مصاحبه از ما خواست و خوشبختانه اصل مدرک رو ما با خودمون برده بودیم. رسیدیم به اینجا که آفیسر با ما صحبت کرد، همه چی خوب بود، یه عالمه سوال همه رو جواب دادیم. بعد از اینکه سوالاشو از همون پرسید، در نهایت رسید به این قسمت که از مهدی کارت پایان خدمتشو خواست، اصلشو. مهدی کارت پایان خدمت رو بهشون داد و دید که توش نوشته اسم و فامیل مهدی رو چیز دیگه ای نوشته. به خاطر اینکه خب میدونین دیگه، شاید هم نمیدونین، ما با پاسپورت ترکیه اقدام کردیم برای گرفتن ویزای توریستی آمریکا و مهدی فامیلیش رو عوض کرده. حالا اسم و فامیل مهدی توی پایان خدمتش یه چیزه، فامیلی مهدی توی پاسپورت یه چیز دیگه است. خب این آفیسر وقتی اینو دید گفت اسم فامیلی شما مطابقت نداره. دلیلش چیه؟ که مهدی بهش توضیح داد که من اسممو که نه، فامیلمو عوض کردم، به خاطر اینکه سختشون بود ترکا بگن محمدی، به خاطر این من فامیلیمو عوض کردم. گفت خب فامیلیتو عوض کردی، اون برگه تغییر نام قبلا توضیح دادیم توی گرفتن شهروندی که شما باید یه برگه تغییر نام، اگر اسمتون رو تغییر بدین یه برگه تغییر نامی رو باید بگیرید. گفت برگه تغییر نام. از قضا ما برگه تغییر نام رو نداشتیم، گفتیم نداریم. اما این وسط یه چیزی از دهن مهدی پرید، حالا یا به عمد بود یا یهو پرید، اگه خودش اینجا بود براتون توضیح میداد حس و حال اون موقعشو که چی بود، تعمدی بود یا همینجوری گفتش که ندارم همراهم، اما میتونم براتون ایمیل کنم. آفیسر خوش اخلاق داستان ما هم برگشت گفتش که اوکی، شما میتونی برای ما پست کنی. حالا ما اصلا تو قطر این برگر رو نداشتیم، این مدرک رو نداشتیم. چیکار کردیم؟ تماس گرفتیم با یکی از دوستانمون خیلی سریع. اون روزم جمعه بود، فرداش هم شنبه بود، پس فردا یک شنبه. میدونم هفته ها رو بلدین، فقط میخوام بگم که میخوردیم به 2 روز تعطیلی و ما باید خیلی سریع این کار رو انجام میدادیم. یعنی باید سریع اون مدرک رو میگرفتیم از ازمیر و ترجمه میکردیم و با پست میفرستادیم براشون.
خلاصه از توی سفارت که اومدیم بیرون خیلی سریع این کار رو انجام دادیم. به این مرحله که ما خوردیم، به این مرحله میگن بک‌گراند چک. خب من نمیدونستم اون موقع ما خوردیم به بک‌گراند چک و تنها چیزی که من اصلا فکر نمیکردم اتفاق بیفته همین بک‌گراند چک بود، چون ویزای تحصیلی، ویزاهای مهاجرتی اینجوری هستش که شما میری تو بک‌گراند چک، یا حتی ویزاهایی که برای لاتاری میخوان بهتون بدن، خب چون گرین کارت میخوان بهتون بدن، اونها هم روش حساسیت زیاده، ولی توریستی رو واقعا فکر نمی‌کردم که بک‌گراند چک داشته باشه. و اینکه این شکلیه که شما وقتی وارد سفارت میشین یا آره است یا نه، همون موقع بهت میگه. مثل سفارت کانادا نیستش که بگن مثلا برید شما حالا ما نتیجه رو بهتون میگیم، این شکلی نیست. همش خوشحال بودم از اینکه آقا امروز تکلیف من روشن میشه، اما نشد و ما خوردیم به بک‌گراند چک که باید اینو براشون میفرستادیم و ثبت میکردیم. حالا از اینجا به بعد رو داستان رو خودتون تماشا میکنید. فقط قبلش خیلی ممنونتون میشم اگر مطالب ما به دردتون میخوره و دوست داشتین لایک بکنید. برای شما هزینه ای نداره ولی برای ما انگیزه است و کمک بزرگی میشه بهمون. این شما، این هم ادامه داستان ما. خب بچه‌ها، تا دیگه ما ناهارمون رو خوردیم، این کارای ترجمه تغییر نام ما هم آماده شد، برامون از ازمیر فرستادن. حالا کار بعدی که باید بکنیم اینه که باید بریم اینو کپی رنگی بگیریم که با پاسپورتمون پست کنیم به سفارت. حالا مهدی رفته اینجا، دوربینو برگردونم بهتون نشون بدم. این بر رفته یه جایی کپی پیدا کردیم، رفته کپی بگیره که همین امشب کاراشو انجام بدیم که کمتر دیگه بخوایم توی قطر بمونیم. کلا برنامه‌مون خیلی تغییر کرد، فکر نمی کردیم که اصلا گرفتن ویزای توریستی هم به بک‌گراند چک بخوره. شده دیگه، قسمت بوده که ما چند روز بیشتر توی قطر بمونیم. نمیدونم دیگه تا کی طول بکشه، ولی حالا امیدوارم که زودتر بررسی کنن و جواب نهایی رو بهمون بدن. شرکت آرامکس اتاق جدیدمونه. از اینجا اومدیم بیرون، با اینکه بزرگتر و امکاناتش بیشتره ولی ارزون‌تر هم است. تق تق تق. هلو، سلام علیکم. سلام علیکم. بچه اینجا خیلی بهتره این یکی. آره، با اینکه بزرگتره، طبقه 27مش سقف داره، طبقه 15م رستورانشه. دو تا تلویزیون داره، یه دونه این ور داره، یه دونه اون ور داره، یه همون دستشویی هم اینجا داره. Hello. دیگه از جای دیدنی دوحه به اسم میدون پرچم. اینجا پرچم بیشتر کشورهای دنیا هستش، نماد صلح و دوستی. کلا کشوری که همه رو آشتی میده با هم دیگه، سعی میکنه هرچند که خودش یه 3-4 سال پیش با عربستان و امارات و اینا یه درگیری داشت، ولی آره الان دیگه درگیری نداره، ولی همیشه آره هر جا سخن از صلح هست پای قطر در میان است. یه جوری سوئیس خاورمیانه است دیگه. سوئیس هم همیشه به اینجور چیزا معروف بودش. اینا پرچم جمهوری اسلامی ایرانه در کنار انگلیس. اینا پرچم جمهوری اسلامی در کنار انگلیس. این هم کنار انگلیس. دوست قدیمی و دیرینه آخوندا کنار همه. نوع
پوششی که اینجا باید داشته باشی این شکلیه. برای خانوما دامن و لباس آستین حلقه‌ای ممنوعه، برای آقایون هم شلوارک و دوباره آستین حلقه‌ای ممنوعه. یکی از جاهای که توصیه شده که بیایم ببینیم تو دوحه اینجاست. سقفش نگاه کنیم. دقیقا توی ونیز هم از همین قایقا داره، از همین کلاها هم اینجوری میذارن. یه چایی اینجا که کشف کردم داشتیم میرفتیم، کاراکتی بود اسمش. پرسیدم که این کاراکتی چیه؟ یه چیزایی توش داره که شبیه چای ماسالا میمونه ولی ماسالا نیست، یه چیزی بین همون شیر قهوه و ماسالا و همه ایناست. خوشمزه است. کاراکتی کوچیکش این سایز کوچیکشه. 2 ریال قطری میشه 20 لیر تقریبا، میشه 50,000. آقا مهدی بریم ستار باکس. آقا مهدی واقعیت داره مثل که این ستار باکس. آره واقعیت داره. اینم سفورا و کربو و ویکتوریا سیکرت. حاجی به غذاش نمیخوره، به قیافش نمیخوره. 3 تا ساندویچ 3.5 میلیون میخوره. چند ریال؟ 150 تا 148 تقریبا 150 ریال قطری که میشه 1000 و خورده 1500 لیره آخه دو تا صندلی هم نذاشته آدم بشه. آره ببین اصلا قیافه‌شو هیچی به چشت نمیاد که اینجا. البته برند آلمانیه ظاهرا، پمپم آلمانیه. یه دکه کوچولو، بعد 3 تا ساندویچ سوسیس، قاطیش هم گوشت چرخ کرده بود، الان این فقط آثارش مونده. با 3 تا نوشیدنی اینجوری، با یه دونه سیب زمینی. 3.5 میلیون. خب شاید اینجا مثلا جای توریستیه، هزار گرون‌تره. آره خب جایی که جای توریستیه ولی اینجا بهش نمیخوره این قیمت به نظر من. اینجا رو به ما پیشنهاد کردن که شب بیایم به خاطر نورپردازی محیط و ساختمونا. اینم لانه کبوتر، برج کبوتر. اینم آمفی‌تئاتر بزرگ قطر. معماریش از کلوسیوم روم برداشتن. اینجا مراسم و برنامه‌ها و اجراهای موسیقی و این چیزا رو انجام میدن. چه با ظرف و ظروف درستش کردن، کاسه و بشقاب و ملاقه و اینا وسایل سربازاست. جالبه. تو این تاریکی نشستیم. توی پول برقمون زیادی میشه چرا روشن می‌کردیم. توی هتل قطر، هتل دومی که اومدیم، خیلی مستعسل و نمیدونیم مثلا چی میشه و چی نمیشه. گفتیم چیکار کنیم چیکار نکنیم، از چت جی پی تی بپرسیم. بیکاری نشستیم پای هوش مصنوعی کشیدیم وسط. گفتیم از چت جی پی تی بپرسیم. آقا چت جی پی تی رو باز کردیم، باز کن مهدی چت جی پی تی رو. چت جی پی تی رو باز کردیم، گفتیم که نه از اون بالاها نیار، حالا چقدر سوال کردیم. گفتیم ویزای توریستی در قطر اقدام کردیم، خوردیم به بک‌گراند چک. چقدر طول میکشه تا ویزای ما آماده بشه؟ اینو یه سوال همینطوری
مسخره ازش پرسیدیم، گفتیم این نمیدونه، حالا ببینیم چی میگه. و رسیدیم به اینجا که اگه ویزای آمریکا درخواست کردین میتونید وضعیت خودتون رو در سایت کیس بررسی کنید. آقا ما زدیم روی این سایت کیس اوپن لینک و اینجا رو برای ما آورد دیگه. خلاصه رفتیم تا اینکه به اینجا رسیدیم. چک مای نه این دیگه چک مای ویزا اپلیکیشن چک مای ویزا اپلیکیشن استاتوس رو باز کردیم و اومدیم تو اینجاها. خلاصه به این مرحله رسیدیم، به اینجا رسیدیم. بچه موبایل من کجاست؟ میخوام یه چیزه بابا روی جلوی اون تلویزیون باید باشه فکر کنم. بچه باورم نمیشه که نوشته که ما بررسی کردیم پروسس ویزای شما رو و your application and your visa has been issued و ظرف 10 روز برامون میادش. یعنی باورم نمیشه. نمیدونم یه حسی هم تا نیاد نبینم. آره. 100 بار دادمش ببین کاملا واضح نوشته که درخواست شما قبول شده، چون ننوشته درخواستتون رو پذیرفته. اینو قبلا گفته بودن که درخواست شما پذیرفته شده ولی نیاز به بررسی. الان توی آپدیت امروز که 25 ژانویه هستش گفته درخواست اون برگه کوچولوه رو میدی؟ ببین توی برگه دیگه این شکلی. این روزی که رفته بودیم برای وقت سفارت به ما گفتن که درخواست شما پذیرفته شده. مطمئن مشروط ما باید بررسی بیشتر بکنیم که یه سری مدارک خواستم، من ترجمه تغییرنامه‌مون رو آوردم. اونا رو ویدیوشو گرفتم. آگه پاسپورت‌ها رو فرستادیم و اینا. دوباره یه سری سوال دیگه ایمیل زدم فرداش به ما، یه سری سوالات دیگه کردم توی 7 مرحله. اون 7 مرحله رو جوابشو دادیم. ولی امروز که آخرین آپدیت بودش 25 ژانویه نوشت که بررسی شما پذیرفته شده و ویزای شما صادر شده. یعنی بحث صادر شدن رو عنوان کرده. تا 10 روز هم گفته میرسه دستمون. ما از مسئولین تقاضا داریم که اینو یه ذره زودتر دست ما برسونه. ولی من تا با چشمای خودم نبینم نمیدونم چی بگم. ببین هی دارم ترجمهش میکنم، هی میگم شاید من دارم اشتباه ترجمه میکنم، هی میدم به گوگل ترنسلیت ترجمهش میکنه. من بهت میگم دیگه چی هی میگه خب ایشود یعنی پذیرفته شد دیگه. نه یعنی صادر شد. آره صادر شد. مگه داریم؟ مگه میشه؟ امروز 25 ژانویه، روزی که انرژی ها انقدر بالا بود، اخترشناسا اعتقاد داشتن که کلیه سیاره ها همه در یک راستا هستن و من از دیشب تمام نیروامو جمع کردم و گفتم خدایا راضیم به رضای تو. خیلی دلم میخواست که این ویزا رو بگیرم، آرزوی بزرگم بود، ولی واقعا راضی بودم به رضای خودش و اصلا به زور نمیخواستم ازش. اصلا انقدر خوشحالم نمیتونم خوشحالی کنم. نمیدونم. بچه‌ها یه دونه پیغام اومده از طرف آرامکس، از طرف پست که بیاین پاسپورتاتون رو بگیرین. چه احساسی داری؟ پاسپورتمون رو میگیریم. توش چیه یعنی؟ توش باید یه دونه اینجوری یه کاغذی برچسب یه چیزی زده باشه. بریم ببینیم که چجوریه دیگه. 3 تا پاسپورت تا بازش کنیم میاد اینجا. 1 دقیقه دیگه مونده تا برسیم. این کوچه پس کوچه های دوحه رو داریم میریم. انگار تو تهران که تهران یا تبریز که برسیم به پست. اجا رسیدیم به آرامکس. شرکت آرامکس یه برند امریکاییه، به خاطر همون قرارداد با خود سفارت آمریکا داره که پاسپورت‌ها رو از طریق این شرکت مورد اعتماد امینشونه. چرا راه میگیری؟ منتظرم بیاره. قرار داشته باش.
بشی. منو داره میاره. مال تو رو؟ نه چون بابا که مال اونقدر تو. گفت ایمان ایمان. ایمن پاسپورتمو بدین برم دید دیرید دیرید دید به آمریکای کسافت دید دیرید دید. او مای گاد. یا بسم الله. Oh my god. گرفتیم تموم شد. بعد از گرفتن ویزا و پاسپورت هامون تصمیم گرفتیم قطر رو به مقصد کشور مصر ترک کنیم. اگه به دیدن تنها عجایب هفتگانه‌ای که هنوز تخریب نشدن علاقه دارین، ویدیوهای بعدی ما رو از دست ندین. پس این نمادیه که مسی اون لباسه رو پوشیده. آره لباسای عربی رو مسی پوشید. فکر کنم دیگه امشب شب آخری باشه که اینجاییم، به خاطر همین اومدیم یه سوغاتی کوچولو واسه خودمون بخریم از قطر. مهدی اینا هم با مزن ها، اینا هم قشنگه، اینا هم باحاله. تایلند چیزایی بهتری داره. تایلند چیزای خاک برسایی داره. همین شد؟ آره ما اینو خریدیم، با مزه است.